طالبان از کجا آمدند؟ این سوالی است که هر افغان دست کم یک بار از خود پرسیده. برای فهمیدن آن باید برگردیم به اوایل دهه 90 میلادی، زمانی که جنگ‌های داخلی افغانستان همه چیز را ویران کرده بود. کابل در دود و بارود غرق بود. صدای راکت‌ها شب و روز را از هم جدا نمی‌کرد. کوچه‌ها پر از اجساد و خانه‌ها پر از گریه بود و گروه‌های جهادی هر کدام بر سر قدرت می‌جنگیدند. برادر با برادر می‌جنگید و مردم عادی هیچ امیدی نداشتند. در چنین آشوبی در سال 1994 از شهر قندهار گروهی از طلبه‌های جوان پیدا شد. آنها خود را طالبان نامیدند، یعنی شاگردان علوم دینی. بیشترشان در مدارس دینی پاکستان درس خوانده بودند، اما این مدارس فقط جای عبادت نبود. آنجا افکار سختگیرانه، آموزش‌های نظامی، پول و حتی سلاح پیدا می‌شد. پاکستان مخصوصاً سازمان ISI از همان آغاز پشت طالبان استاد. آنها به طالبان گفتند شما می توانید افغانستان را آرام کنید، اما در پشت پرده برایشان پول، سلاح و مشاور فرستادند. عربستان سعودی نیز با کمک‌های مالی و مذهبی وارد میدان شد. طالبان فقط یک گروه محلی نبودند. آنها مهره‌ای بودند در یک بازی بزرگتر. در سال 1996 طالبان وارد کابل شدند. بسیاری از مردم فکر کردند این شاید پایان جنگ‌های داخلی باشد. اما خیلی زود فهمیدند طالبان صلح نیاورده‌اند، بلکه فصل تازه‌ای از ترس آغاز شده است. دروازه‌های مکاتب دختران بسته شد، زنان از کار و آموزش محروم شدند، مردان مجبور شدند ریش بگذارند و همه باید 5 وقت نماز را در مسجد حاضر می شدند. موسیقی خاموش شد، سینما و تلویزیون تعطیل شدند، حتی رادیو فقط صدای ملاها را پخش می کرد. استادیوم کابل، جایی که روزی صدای فوتبال و شادی جوانان می پیچید، به میدان اعدام تبدیل شد. در برابر هزاران نفر زنان شلاق می خوردند، مردان اعدام می شدند و سنگسار به یک نمایش عمومی تبدیل شده بود. اما پشت پرده طالبان همیشه سیاست بود. پاکستان آنها را به عنوان عمق استراتژیک خود استفاده می کرد. عربستان نفوذ مذهبیش را گسترش داد و شبکه‌های قاچاق مواد مخدر از مرزهای افغانستان و پاکستان جان می گرفتند. حتی در همان سالها آمریکا فکر می کرد شاید طالبان بتواند ثبات بیاورند و مانع نفوذ ایران و روسیه شوند. طالبان از سال 1996 تا 2001 تقریباً تمام افغانستان را زیر سلطه داشت، اما پس از حملات 11 سپتامبر و پناه دادن به اسامه بن لادن، آمریکا و متحدانش حمله کرد و در چند هفته طالبان از کابل سقوط کردند. اما داستان طالبان در همانجا تمام نشد. آنها دوباره در سایه جنگ و سیاست زنده شدند و سالها بعد بار دیگر به کابل برگشتند. این داستان فقط داستان یک گروه مذهبی نیست. این داستان یک نقشه است. نقشه‌ای که در اتاق‌های تاریک اسلام آباد و ریاض طراحی شد. با چراغ سبز واشنگتن پیش رفت و هزینه‌اش را مردم افغانستان با خون و اشک پرداختند. طالبان گفتند امنیت می‌آوریم، اما امنیتی که با ترس ساخته شود، آرامش نیز زندان است. و امروز هنوز یک سوال بزرگ باقی است. اگر طالبان بدون حمایت بیرونی بودند، آیا اصلا می توانستند از مدرسه های قندهار فراتر روند، یا این همه فقط یک پشت پرده بود که بار دیگر افغانستان را قربانی بازی های بزرگ جهانی کرد؟ اگر به تاریخ کشورت علاقه داری، کانال ما را سابسکرایب کن، چون این تازه شروع داستان است.